سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب باشه و سلامت باشید. من امروز میخوام براتون یه دسر خیلی خوشمزه، آسون و کمخرج درست کنم. شله زرد. من موادی رو که لازم دارم اینجا آماده کردم. برنج جاسمنه که تقریبا یه 2-3 ساعت قبل من اینو با آب بدون نمک اینو خیسش کردم. من این برنجم رو میریزم توی قابلمه و یه مقداری آب میریزم، میذارم به مدت نیم ساعت بپزه. اول من میذارم برنجم با حرارت زیاد به جوش بیاد. وقتی که جوش اومد حرارتش رو کم میکنم، ملایم میکنم که بپزه. الان نیم ساعته که برنج ما پخته و در عین حالی که داشت میپخت من حس کردم آبش کمه و یه مقدار بهش آب اضافه کردم. حالا در این مرحله من بقیه مواد رو بهش اضافه میکنم. شکر، حالا من یه مقدار آب میریزم توی زعفرونم و همینطور یه مقدار آب میریزم توی هلم. حالا زعفرون آب کردم رو میریزم. چه رنگی! حالا من هلمو از صافی رد میکنم و اینو به این خاطر میکنم که دوست ندارم پوست هل داخل شله زرد من بشه. حالا من گلابم رو اضافه میکنم. یه کمی من تست کنم. فوق‌العاده خوشمزه شده. همه چیزش به اندازه است. من بعد از اینکه گلابش رو ریختم حدود یه 5-6 دقیقه دیگه گذاشتم این بجوشه و آماده شد. حالا من یه مقداری پودر پسته، پودر بادوم، دارچین، خلال بادوم، خلال پسته دارم که من 2 تا از شله زردامو با اونا تزیین کردم. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم لذت برده باشید و این شله زرد آسون و خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.